درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که توی این آموزش قراره خیلی خوشگل رو بهتون آموزش بدم که شما میتونید با هر تراکمی این خوشگل رو ببافید و نه تنها ازش به عنوان کش سر استفاده کنید، بلکه میتونید این رو پرتر ببافید و برای تزیین روی لباس یا حتی برای تزیین روی کیف هاتون با رافیا این مدل رو باف بزنید. خیلی خوشگل میشه. میتونید این رو به صورت گل در بیارید و روی کلیپس یا گل سر بچسبونید و ازش استفاده های متفاوتی داشته باشید. عملا یه دونه آموزشه ولی کاربردهای متفاوتی داره. خیلی خوشحالم که توی این آموزش قراره که این تکنیک رو بهتون آموزش بدم و ازتون خواهش میکنم که حتما این آموزش رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوب خودم بهار عسکری آکادمی دریافت بکنید، چون این آموزش فقط مخصوص کانال یوتیوب هم هستش. و اگر دوست داشتید که عضو گروه رفع اشکالم بشید، میتونید توی اینستاگرام با آدرس bahar.askari.academy پیام بدید و اونجا من لینک گروه رفع اشکال رو براتون میفرستم و عکس کاری خوشگلتون رو میتونید برای من اونجا بفرستید، یا اینکه اگر سوالی داشتید من در خدمتتون هستم. بریم که با هم آموزش رو شروع بکنیم. اما قبل از اون خدمتتون عرض کنم که من این آموزش رو براتون ضبط کردم و توضیح دادم که اگر بخواین کار پرتراکم‌تری داشته باشید، ببینید بچه‌ها این هم دقیقاً مثل همین بافت خورده، فقط تراکمش بیشتر هست و گفتم که چطور این مدل کار رو با تراکم بیشتر انجام بدید. این خیلی زمان برد برای من بافتش، ولی این خب خیلی سریعتر بافته شد. شما میتونید تعداد حلقه هایی که من مثلا گفتم 6 تا پایه ببافید توی این بخش ها، 6 تا حلقه ایجاد کنید، مثلا میتونید 10 تا حلقه ایجاد کنید که از این تراکمش بیشتر و از این تراکمش کمتر باشه. این خیلی چیندار شد و دوست داشتم که دو مدلش رو بهتون نشون بدم که در نهایت شما میتونید چقدر با همین یه دونه آموزش تفاوت ایجاد بکنید و چین کار رو بالا ببرید. بریم آموزش رو با هم شروع بکنیم. خب دوستان نازنینم، برای بافت این اسکرانچی خیلی خیلی جذاب شما به یه دونه کش احتیاج دارید و قلاب هم به خودتون بستگی داره. قلاب شماره 2، 2.5، 3 خیلی مهم نیست و همچنین یه دونه کارتی که کارت آبربانک هست تو این سایز احتیاج دارید که برای بافت بتونیم ازش استفاده کنیم. خب برای شروع باید دور تا دور این کش رو بیایم و پای کوتاه ببافیم و سعی کنید که خیلی موقع بافت پای کوتاه کش رو نکشید، به خاطر اینکه اون حالت کش ثانیش ببینید نخو میذارم و اینطوری قلاب رو وارد میکنم و بعد اینطوری پای کوتاهش رو میبافم. اگر خیلی این حالت رو بکشید، این کشو موقعی که میخواین استفاده کنین دیگه حالت کش ثانی خودش رو از دست میده. پس هر تعداد پای کوتاهی که این کش رو دور تا دورش رو بتونه پر بکنه به این صورت میبافید، خیلی راحت. خب به این ترتیب من تمام این اندازه محیط این کش رو پای کوتاه میبافم. خب ببینید بچه ها، من اینو بافت زدم. خب این نخ اضافه رو کات میکنم. خب و امتحان میکنم، تست میکنم، ببینین راحت حالت کشسانیش رو حفظ کرده. خب حالا میام به اولین پایه اینطوری بس میزنم به این شکل. خب بعد از اینکه بس زدم 2 تا زنجیره میزنم و میخوام توی تمام این پایه هایی که دارم یه دونه پایه دوبل ببافم، یعنی 2 مرتبه نخ پشت قلاب نخ وارد پایه میکنم و توی 3 مرحله اینو باف میزنم. ببینید 2 تا 2 تا بافتش رو انجام میدم. میرم تو پایه بعدی، باید 2 مرتبه نخ پشت قلاب باشه و اینجا پایه رو میبافم. مجدد 2 مرتبه نخ پشت قلاب و تو پایه بعد هر تعداد پایه که دارید پایه دوبلش رو اینطوری میبافید. نخم باز شد. مجدد. خب مثلا اگر 50 تا پای کوتاه بافتید باید 50 تا پای دوبل ببافید. دونه دونه رو تمام این پایه ها پای دوبلش رو میبافید به این صورت.
به اولین پایه‌ای که بافتیم به این قسمت میایم و بعد از اینکه روی تمام پایه ها پایه دوم بافتیم بست میزنیم. خب حالا اینجا به کارتمون احتیاج داریم. ببینید بچه ها، من باید این نخ رو به اندازه عرض کارتم بکشم بالا و اینجا ببینید روی این کارت قرارش بدم. خب به این صورت. اوکی. بعد از اینکه این کارو کردم میام توی همین پایه‌ای که نخ رو از توش کشیده بودم نخ رو میگیرم. خب و یه دونه زنجیره میزنم. خب مجدد نخ میاد بالا. خب و توی کارت میفته. ببینید روی کارت میفته. نخ رو میکشم و بعد مجدد قلابم رو توی همین پایه وارد میکنم و بعد نخ رو میگیرم یه دونه زنجیره میزنم. مجدد نخ میاد بالا به این صورت و 6 مرتبه برای هر پایه میتونید این کار رو انجام بدید. توی همین پایه قلاب رو وارد میکنم یه دونه زنجیره میزنم. مجدد نخ میاد بالا میفته روی کارت. ببینید اندازش رو یک دست میکنم. بعد قلاب رو توی همین پایه وارد میکنم. نخ رو میگیرم و زنجیره میزنم. مجدد به همین راحتی برای هر کدوم از این پایه ها 6 یا 7 مرتبه میتونید این کار رو انجام بدید. هرچی چین کارتون بخواید بیشتر بشه تعداد این حلقه ها میتونه بیشتر بشه. خب من این رو به این صورت الان ببینید 2 4 5 تا انجام دادم. مجدد نخو میکنم وارد قلاب و اینطوری بافتش رو انجام میدم. نخ اینجا حلقه روی این کارت به این صورت. خب الان 2 4 6 تاشو انجام دادم. خب قلاب وارد این پایه میشه و بس میخوره. خب حالا میام توی پایه بعدی. خب قلاب رو وارد میکنم یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب و بعد این نخ رو میگیرم میکشم و میندازم روی این کارت. خب اینطوری. بعد دوباره قلاب توی همین پایه وارد میشه. نخ رو میگیرم و یه زنجیره میزنم. مجدد نخ روی کارت اینطوری. ببینید توی همین پایه قلاب رو وارد میکنم یه دونه زنجیره میزنم. قد حلقه رو میکشم روی کارت. ببینید 6 تا 6 تا حواستون باشه که تعداد هم اندازه بشه که یک دست در نهایت در بیاد. خب یه جا چین کار خیلی زیاد نشه یه جا کم. به این صورت تا انتها باید این کار رو انجام بدید. خب هر جا هم که حالا بهتون بگم اینو 6 تاشو ببافم. هر جا هم که روی کارت تا اینجاها پر شد مجدد کارت رو در میارید. الان بهتون میگم چی کار کنه. خب الان من 6 تا رو بافتم توی یه دونه پایه. خب به این صورت. بعد میرم توی پایه بعد بچه ها. بعد از اینکه 6 تا کامل شد میرم توی پایه بعد پایه کوتاه میزنم و بعد مجدد 6 تا حلقه روی این کارت میندازم. 6 تا حلقهش که پر شد میرم توی پایه بعد و یه دونه پایه کوتاه میبافم. الان تو همین پایه بعد از اینکه حلقه دوم سوم چهارم پنجم ششم رو میندازم قلاب و وارد میکنم تو همین پایه. خب نخو میگیرم یه دونه زنجیره میزنم. مجدد به این صورت این نخ میاد و روی کارت قرار میگیره. حالا میخوام بهتون بگم که قسمت آخر کار که وقتی مثلا روی کارتتون پر میشه چه کار بکنید. اینو تموم کنم 6 تاشو. این چهارمیه، پنجمی و ششمی. خب به این صورت اینطور. حالا بعد که اینو نخشو گرفتیم زنجیر زدیم میایم توی پایه بعد و یه دونه پای کوتاه میبافیم. خب ببینید بچه‌ها این کارتتون پر میشه دیگه چون هی باید حرکت کنه و این حالت گرد داره. چی کار میکنید؟ 5-6 تا رو روش نگه میدارید. خب به این صورت اینا رو از توش در میارید. ببینید وقتی پر میشه روی کارتو یکم خالی میکنید. این حلقه ها رو همینطور
اینجا رها میکنید. خب و فقط 5-6 تا رو میذارید باشه که کارتتون راحت تر توی بافتتون فیکس بشه. خب اینطوری این 6 تا رو اینجا رها میکنید و بعد شروع میکنید مجدد بافتتون رو انجام دادن. هر چقدر پر بشه خالیش میکنید. خب تا برسید به آخرین پایه که 6 تا حلقه رو توش ایجاد بکنید و بعد یه رج دیگه داریم که حلقه ها فیکس میشه و بافتمون تمام میشه. یه نکته بهتون بگم، این مدل بافت 2 مدل داره، یعنی این که شما میتونید یا روی رج دوم، یعنی بعد از اینکه روی این حلقه کشتون پای کوتاه بافتید، روی هر کدوم از پای کوتاه ها 5-6 تا پایه ببافید و بعد توی رج سوم که این حلقه ها رو ایجاد میکنید روی هر کدوم پایه یه دونه انجام بدید، یا اینکه به روشی که من بافت زدم. پس 2 روش داره، یا افزایش رو توی رج 2 انجام میدید و بعد تو رج 3 روی هر کدوم از اون پایه هایی که یه عالمه چین خورده میاین و یه دونه حلقه ایجاد میکنید، یا اینکه حلقه ها رو توی رج 3 افزایش میدید و برای هر کدوم از این پایه ها 6 تا 5 تا 7 تا بستگی داره که چقدر بخواین کارتون چین چینی بشه. این توضیح هم خواستم بدم که شما هر کدوم از 2 روش رو که دلتون بخواد امتحان میکنید. نخ اضافه رو لابلای کارتون هرچی بکشید این حالتی میشه. من قیچیش میکنم کوتاه‌تر میشه. خب به این صورت من اینو کامل پر میکنم، برمیگردم رج 4 رو بهتون میگم. خب دوستان نازنینم ببینید من بافت رو تا انتها و تا آخرین پایه انجام دادم. خب حالا میخوام بیام و رج آخر رو بافت بزنم. خب ببینید آخرین پایه رو که به این صورت حلقه شو میارم به اندازه این حلقه که کردم. خب ببینید حالا میتونید توی این کارت بذارید به این صورت. خب به خاطر اینکه بتونم کار رو تمیز در بیارم این آخرین حلقه رو اینجا ببینید اینجوری قلاب رو وارد میکنم و میام اینجا یه دونه زنجیره میزنم و اینطوری نخم رو از قسمت پایین به بالا هدایت میکنم. حالا این کارت رو دیگه بهش کاری ندارم و کامل درش میارم به این صورت. خب این از بافت ما. حالا باید قسمت بالا رو بیایم و بافت بزنیم. خب یعنی رج آخر رو باید بافت بزنیم. به چه صورت؟ ببینید بچه ها من اینجا یه زنجیره میزنم و دونه دونه ببینید دونه دونه این حلقه ها رو اینطوری میارم. خب از توی حلقه دوم نخو در میارم و پای کوتاه میبافم. مجدد قلاب رو توی حلقه بعدی وارد میکنم، نخو از توش در میارم. ببینید 2 تا لوپ روی قلاب داریم، پای کوتاه میبافم. مجدد به ترتیب این حلقه ها کامل مشخصه. ببینید قلاب توی این حلقه نخو میگیرم، از توی حلقه در میارم. خب اون حلقه‌ای که روی قلاب بوده رو به اشکالی ندارم اول، یعنی از توی این حلقه در نمیارم، از توی حلقه‌ای که اینجا هست نخو در میارم و بعد این دوتا رو با هم یکی میکنم. الان این نخ رو اینجا نگه میدارم، بعد یه دونه از این حلقه ها رو به ترتیب میگیرم، نخ رو از توش در میارم. ببینید الان دوتا لوپ روی قلاب هست و پای کوتاهش رو میبافم. دونه دونه به این شکل میشه. ببینید خیلی راحت نخو از توش در میارم و این دوتا رو با هم یکی میکنم. تا آخر باید این کار رو انجام بدید و این اسکرانچی خیلی خیلی خوشگل در نهایت به وجود میاد که خیلی قشنگه. من اینو کامل میکنم، برمیگردم نتیجه کار رو بهتون نشون میدم. شما میتونید این رو خیلی پرتر ببافید، دوست دارید خلوت‌تر ببافید، به سلیقه خودتون بستگی داره. یکم حوصله میخواد بافتش و هرچه نخ نازکتر باشه و اگر مهر باشه خیلی کار زیباتره. به این صورت ببینید بچه ها، به این شکل من اینو دور تا دور بافت میزنم. خب دوستان نازنینم ببینید من تمام این حلقه ها رو به هم متصل کردم. نکته‌ای که خیلی مهم هست این هستش که هیچ حلقه ای رو جا نندازید، حتما چک کنید و اینکه
ترتیب این حلقه ها رو حتما حفظ بکنین. همونطور که گفتم شما میتونین کار رو پرتر هم ببافید یا حتی 2 تکه ببافید، یعنی بیاین از اینجا هم پایه بگیرید، حلقه ایجاد کنید، حلقه ها رو حتی میتونید یک حلقه زیری رو بلندتر بگیرید، حلقه روی کوتاهتر باشه و کارتون رو خیلی پرتر بکنید. خیلی میتونید کارهای متنوعی باش انجام بدید. شما میتونید این رو به این صورت در بیارید و روی گیره سر وصل بکنید. ببینید این شکلی شبیه یه گل میشه. یا اینکه مثلا کیف های مختلف که درست میکنید میتونید با رافیا این تکنیک رو پیاده بکنید و یه دونه گل رز هم با رافیا درست بکنید اگر کیف رافیا میبافید یا هر پترنی. این هم یک ایده است که گفتم بهتون بگم. و اینکه بعد از اینکه تمام بخش ها رو به هم متصل کردید میایم و به اولین پایه‌ای که باف زده بودید به اینجا بست میزنید. خب بست میزنید، بعد یه دونه زنجیره میزنید و نخ رو کات میکنید به این صورت. خب حالا ببینید بچه ها، این نخ رو میاین با سوزن یا با قلابتون، چون قلابم ظریفه میتونم این کار انجام بدم، از چند تا پایه عبور میدید. ببینید به این صورت، چون مهر هست خیلی سریع فیکس میشه و اصلا باز نمیشه. ببینید از یه پایه عبور دادم، گره زدم، از پایه بعد هم عبور میدم اینطوری. خب و بعد از توی این حلقه نخو در میارم و مجدد یک گره محکم و کور ایجاد میکنم و اینجا این رو کات میکنم. خب در نهایت این اسکرانچی خیلی خوشگل به این صورت در اومده و همونطور که گفتم ایده‌های بسیار زیادی برای این اسکرانچی هستش که شما میتونید مدل های مختلفش رو باف بزنید و این به این صورت در اومده. ببین چقدر خوشگله. حالا فرض کنید که این دولا که بشه دور مو قرار بگیره ضخیم‌تر هم میشه به این صورت. حتما دوستای نازنینم این ویدیو رو لایک بکنید و ازتون خواهش میکنم همونطور که گفتم ویدیوهای آموزشی که برای یوتیوب در نظر میگیرم رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوبم تماشا بکنید. متشکرم که حمایت میکنید و اگر هم دوست دارید عضو گروه رفع اشکال بشید و سوالی داشته باشید یا عکس کاری خوشگلتون رو میخواین برای من بفرستید، حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال بکنید و برای دریافت لینک گروه رفع اشکال که توی تلگرام داریم اونجا به من پیام بدید، من لینک رو براتون ارسال میکنم. امیدوارم که همیشه سلامت، شاد و موفق باشید. درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و باعث افتخارم هست که قراره امروز بهتون این اسکرانچی بسیار جذاب رو آموزش بدم که با نخهای مهر به راحتی میتونید ببافید. چند تا ایده خیلی جذاب هم آخر ویدیو بهتون دادم که حتما میتونید برای تزیین کیف هاتون هم از این مدل اسکرانچی استفاده بکنید و از این پترن برای کارهای دیگه هم که در ادامه ویدیو در اختیارتون قرار دادم ایده هاش رو استفاده بکنین. همونطوری که توی ویدیو کامل براتون توضیح دادم میتونید این کار رو بزرگتر و همچنین پرچین‌تر ببافید. پس تا آخر این آموزش رو ببینید و نکاتی که خدمتتون عرض کردم رو حتما پیاده سازی بکنید. ازتون خواهش میکنم که این آموزش ها رو فقط و فقط از طریق کانال یوتیوب خودم به نام بهار عسکری آکادمی ببینید و تماشا بکنید و حضورتون توی این کانال برای من خیلی ارزشمند هست. پس سعی میکنم که آموزش هایی که در خور و شایسته شما هست براتون ضبط بکنم. خیلی خوشحالم در خدمتتون هستم. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. برای بافت این مدل کار من از نخ مهر استفاده کردم. هرچه نختون مهری تر باشه قشنگتر میشه. میتونید از مهرهای نازکتر هم استفاده بکنید و همونطور که توی آموزش توضیح دادم چند تکنیک هستش. تمام اون تکنیک ها رو میتونید پیاده سازی بکنید. تمام اون تکنیک ها رو میتونید برای خودتون بر اساس نیازتون پیاده سازی کنید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. بریم با هم آموزش رو شروع کنیم.